مسکال عقرب خفن‌ترین نوشیدنی کل مکزیک. درود بر شما دوستان. امروز می‌خوایم بریم یه مسکال توپ بزنیم با بزرگترین عقرب بیابونای مکزیک. این نوشیدنی 48% و ایرانی پسند. بعد از این مسکال دیگه هیچکی نمیتونه الکی اف بیاد که منو نگرفته. برای دوستانی که ویدیوهای قبلتر منو ندیدن، مسکال یه نوشیدنی مکزیکی شبیه تکیلا با طعم بسیار دودی و غالب با یه اسانس گیاهی قوی که حاصل تخمیر و تقطیر مگی گیاه تولید کننده مسکاله و کاملا هم دستسازه. ورود این مسکال به کانادا ممنوعه و به همین دلیل این ویدیو رو در خود مکزیک ثبت کردم و بقیه مسکال هم همونجا بین ملت خیرات کردم. شاید باورتون نشه ولی اضافه کردن عقرب یه طعم شیرینی ملایمی به نوشیدنی اضافه میکنه و باعث میشه که طعم مشروب بسیار ملایم بشه و یه ترکیب کاملا خاصی به وجود بیاره. بریم ببینیم طعمش چطوره. به سلامتیتون. عجب بوی تیزی داره، دودی، یه ذره شیرینه و با وجود که 48% الکل داره خیلی تند نیست. سلامتیتون. در مکزیک عوام اعتقاد دارن که مسکال خواص دارویی داره و اونو جز طب سنتی خودشون میدونن. به نظرتون این حرف تا چه حد میتونه صحت داشته باشه؟ امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و ضمناً بگین که دفعه بعد دوست دارین که ویدیو درباره چی باشه. دمتون گرم و سلامتیتون.